Hello, and welcome to Daily Dose of English. Let's go. امروز با همدیگه میخوایم بزنیم به دل کار. یاد گرفتن یه سری اصطلاحات کاربردی و حرفه‌ای بهمون کمک میکنه که توی محیط کار ریلکس‌تر باشیم، آرامش بیشتری داشته باشیم و حرفه‌ای‌تر به نظر برسیم. و همینطور ببینیم که اینا چی دارن میگن؟ اینجا چه خبره؟ امروز با همدیگه میخوایم 6 تا ایدیم پروفشنال و مربوط به محیط کار یاد بگیریم که این ایدیم ها توی مصاحبه هم خیلی به درد میخوره. پس حتما تا آخر ویدیو رو نگاه کنید. من همیشه به بچه‌ها میگم یه راه خوب برای اینکه ایدیم ها رو به خاطر بسپرن اینه که اونو با یه خاطره لینکش کنن و هم متصلش کنن. جوری که وقتی این ایدیم رو یه جایی میشنون یا وقتی که میخوان ازش استفاده کنن یاد اون مموری و خاطره بیفتن و راحت‌تر یادشون بیاد و راحت‌تر حفظش کنن. خیلی ایدیم وجود داره تو زبان انگلیسی و لازم نیستش که ما همشون رو حفظ کنیم. فقط کافیه اون تعداد کاربردی که لازمه که بدونیم و بلد باشیم که چجوری ازشون استفاده کنیم یا وقتی شنیدیم متوجه بشیم و یاد بگیریم. بذارید براتون یه خاطره تعریف کنم. زمانی که من می‌خواستم یه شعبه جدید با آموزشگاه اضافه کنم، باید هم سوپروایزر می بودم، گاهی اوقات باید میرفتم سر کلاس‌ها تدریس میکردم و حتی بعضی وقتا باید تماس هم میگرفتم و کلی کار سرم ریخته بود. I was thrown in the deep end. مجبور بودم که کلی فشار کاری تحمل کنم. تجربه جالبی بود ولی خب خیلی هم سخت بود. Thrown in the deep end. قسمت آخرش deep end مثل قسمت عمیق استخره که اونجا پاهات نمیتونه زمین رو لمس کنه. به این معنی که you are put into a new or difficult situation without any preparation. توی یه موقعیت جدید و سخت قرار گرفتی بدون اینکه آمادگی داشته باشی. بریم چند تا مثال داشته باشیم. Sarah's been so stressed lately. She started a new job last month, but they have already thrown her in the deep end. سارا اخیرا خیلی استرس داره. اون یه کار جدید رو ماه گذشته شروع کرده ولی هیچی نشده کلی کار سرش ریختن. I'm not afraid of being thrown in the deep end. I think it's the best way to learn. من نگران نیستم که تو کار غرق بشم. یه عالمه کار بریزن سرم. به نظر من بهترین راه یاد گرفتن همین. Or I don't want to throw you in the deep end on your first day, but do you think you can make a presentation to the CEO by the end of the week? نمیخوام روز اول کاری کلی کار سرت بریزم، ولی به نظرت میتونی تا آخر هفته یه ارائه برای مدیر عامل داشته باشی؟ Out of one's day. این اصطلاح مثل اصطلاح قبلی به معنی اینه که یه کاری که از توانایی فرد خارج باشه و مسئولیت زیادی رو یه دفعه بهش تحمیل کنه. Overwhelmed and unsure about your ability to do something. یعنی که توی کار غرق بشی و مطمئن نباشی که میتونی از پسش بر بیای یا نه. For example, my brother loves the company that he works for, but he feels a little out of his depth in the finance team. برادرم عاشق شرکتی که باهاش کار میکنه ولی احساس میکنه که کارش توی قسمت مالی یه ذره از عهده‌اش خارجه، یکم براش سنگینه. حالا اگه یه موقعیت شغلی جدید توی شرکتتون بهتون واگذار شده یا نه اصلا یه شغل جدید توی شرکت دیگه پیدا کردید، یه اصطلاح خیلی خوب learn the ropes هست، یعنی چم و خم کار دستتون بیاد. این به این معنیه که یه سری کارهای ساده مثل کار کردن با دستگاه فتوکپی، یاد گرفتن سیستم ایمیل شرکت، اینکه اگه سیستمتون خراب شد باید به کی اطلاع بدین یا اینکه باید به کی گزارش بدین، کدوم جلسه ها رو باید شرکت کنید. یه سری چیزای ساده مثل این که توی یکی دو هفته اول دستتون میاد. ولی خب یه مدتی باید بگذره تا اینا رو یاد بگیرید. To learn the basic tasks that allow you to do your job well and efficiently. یه سری کارهای کوچیک که یاد باید بگیرین که چطور فعالیت‌ها و چیزایی که به تو واگذار میشه رو انجام بدین و درست انجامشون بدین. For example, how's the new job? It's going well. I'm still learning the ropes, but my colleagues are really great. شغل جدیدت چطوره؟ خیلی عالیه. عالی پیش میره.
تازه داره چند مخم کار دستم میاد، دارم یاد میگیرم که چطور انجامش بدم، ولی همکارام فوق‌العاده‌ان، خیلی آدمای خوبی هستن. یه اصطلاح دیگه شبیه به این هست I'll show you the ropes، یعنی که بهت کمک میکنم، راه‌ها بهت نشون میدم، بهت کمک میکنم که یاد بگیری که چطور این فعالیت‌های اولیه و بیسیک تاسکس رو انجام بدی. اگه مدت زمان زیادیه که توی کارتون هستید، حواستون باشه که دیگه از این اصطلاح نمیتونید استفاده کنید، چون تا اون موقع کارهای اولیه‌ای که باید یاد بگیرین که کارتون رو درست انجام بدین و متوجه شدین و دیگه این اصطلاح معنی نداره. یه اصطلاح خیلی خوب برای مدت زمان زیادی که توی کارتون هستین climb the corporate ladder هست، یعنی توی کارتون پیشرفت کنین و ارتقای شغلی بگیرین. The progression of roles throughout a career. وقتی که تازه از دانشگاه وارد یه کاری میشین یا به عنوان یه کارآموز وارد یه کاری میشید، از یه لول پایین شروع میکنید و بعدش مرحله به مرحله پیشرفت میکنین، به درجه مدیر میرسین یا مدیر عامل میشین و توی کارتون شناخته میشین و همینطور لولتون بالاتر میاد. So, climb the corporate ladder. یه چند تا مثال با هم باشیم. Tim climbed the corporate ladder quickly. He became a partner at the company by the time he was 26. تیم خیلی سریع ارتقای شغلی پیدا کرد. اون پارتنر یا شریک کمپانی توی سن 26 سالگی شد. James has never been interested in climbing the corporate ladder. جیمز هیچ وقت علاقه‌ای به پیشرفت توی شغلش نداشته. I feel inspired by women who climb the corporate ladder and raise a family at the same time. Think outside the box. اینو تو فارسی خیلی شنیدیم. اینکه خارج از جعبه فکر کنی. این تحت لفظیش میشه. ولی به صورت اصطلاحی به این معنی که خلاقانه فکر کنی و دنبال راه حل‌های جدید باشی برای اینکه یه مشکل رو حل کنی. Think creatively and solve problems in non-standard ways. چند تا مثال با هم ببینیم. We need to think outside the box and find a different solution. ما باید خلاقانه فکر کنیم و یه راه حل جدید پیدا کنیم، به یه راه حل جدید برسیم. Steve is probably the most creative guy on the team. He's always thinking outside the box. استیو احتمالاً خلاق‌ترین عضو تیمه. اون همیشه فکرهای جدید داره. خارج از باکس فکر میکنه. یه اصطلاحی که شبیه به اینه و توی استرالیا بیشتر استفاده میشه think outside the square هست. کاملا شبیه اصطلاح قبلیه و یه معنی رو میده. Are you the type of person who thinks outside the square؟ آیا تو از اون دسته آدمایی که تفکر خلاق داره؟ اصطلاح آخر steep learning curve به معنی یه کاری که باید تو مدت زمان کم یادش بگیری و خیلی هم سخته. Someone has to learn something really quickly. یه مثال با هم دیگه ببینیم. For many international students studying in an English-speaking country can be a steep learning curve. برای خیلی از دانشجوهای بین‌المللی درس خوندن توی یک کشوری که به زبان انگلیسی صحبت میکنن میتونه یه کار خیلی سخت باشه. Or going from employee to business owner was a really steep learning curve for me. رفتن یا تغییر مسیر دادن از یک کارمند به مالک بیزنس خودم و شغل خودم برای من خیلی سخت بود. خب تو این ویدیو با هم دیگه 6 تا اصطلاح کاربردی thrown in the deep end, out of one step, learn the ropes, to climb the corporate ladder, think outside the box and steep learning curve رو با هم دیگه یاد گرفتیم. توی کامنت ها برای من با اینها مثال درست کنید و بنویسید. من سعی میکنم که مثالاتون رو بخونم و اگر ایرادی اشکالی چیزی داره بهتون بگم و یه خوبی دیگه هم که داره میتونید مثال بقیه بچه‌ها رو ببینید و ببینید که از اینها توی چه محتواهایی و چطور استفاده کردن. امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه. خیلی ممنون که تا اینجا تماشا کردین. تو ویدیو بعدی میبینیمتون. فعلا.